تا حالا شده وارد یه فروشگاه بشی و یه نمونه رایگان از یک محصول بگیری؟ یه تکه شکلات، یه تست عطر، یه جرعه قهوه. تو لبخند میزنی، تشکر میکنی، میچشی و لذت میبری. اما بعد یه حسی ته دلت میگه حالا که اینو گرفتم شاید بد نباشه یه چیزی هم بخرم. چند دقیقه بعد تو راه برگشت به خونه ای، اما با یه بسته شکلات یا یه شیشه عطر توی دستت. صبر کن، این واقعا تصمیم خودت بوده یا مغزت داشته باهات بازی میکرده؟ امروز قراره درباره یکی از قوی‌ترین اصول روانشناسی توی فروش و بازاریابی صحبت کنیم. تکنیکی که شرکت‌های بزرگ ازش استفاده میکنن و تو هم میتونی باهاش بقیه رو قانع کنی. این یک داستان واقعی از یک مغازه کوچیکه که داشت ورشکست میشد، اما یه ایده ساده باعث شد توی چند ماه مشتری‌ها برای خرید صف بکشن. ماجرا از اینجا شروع شد که جیم صاحب یک مغازه شیرینی فروشی در شهر نیویورک بود. جیم روز به روز میدید که مردم از جلوی مغازش رد میشن ولی کمتر ازش خرید میکنن و نسبت به قبل فروشش پایین اومده بود، در حدی که احساس میکرد که مغازش داره رو به ورشکستگی میره. یه روز ایده جدید به ذهنش رسید و از شاگردش خواست که جلوی مغازه یه دونه میز بذاره و روش چند تا بسته شکلات و شیرینی‌های مختلف بذاره برای تست رایگان. و از شاگردش خواست که یه میز بذاره جلوی در و یه سری شیرینی و شکلات رایگان برای تست بذاره جلوی مغازه. خب همونجور که فکرشو میکرد و انتظار داشت، مردم میومدن و شکلات و شیرینی‌های رایگان برای تست برمی‌داشتن. فردای اون روز اتفاق جالبی افتاد. افرادی که دیروز اومده بودن و شکلات و شیرینی مجانی تست کرده بودن دوباره برگشتن، اما این سری نیومده بودن که دوباره شکلات و شیرینی مجانی بردارن، بلکه خانومی که دیروز تیکه شکلات کوچیک برداشته بود امروز 2 تا جعبه شکلات خرید و با خودش برد، یا آقایی که دیروز یه تیکه کوچیک شیرینی یا کیک خورده بود امروز اومد یه کیک کامل با خودش برد. و طی 4 ماه درآمد جیم به تقریباً 4 برابر رسید و از ورشکستگی نه تنها نجات پیدا کرد بلکه مغازش هم تو سطح شهر معروف شد. یه چیز کوچیک و رایگان میتونه این حس رو در مشتری ایجاد بکنه که باید اونم جبران بکنه و همین یه تکنیک خیلی بزرگ و فوق‌العاده برای فروشه. حالا شاید بگی خب این یه ترفند روانشناسیه، ولی توی دنیای واقعی چقدر تاثیر داره؟ اصلا کسی هستش که با این روش بتونه از من چیز بگیره؟ بذار یه مثال واقعی بزنم. این داستان بهت نشون میده که چطوری یه حرکت ساده میتونه رفتار آدم‌ها رو تغییر بده. توی یه رستوران توی شهر لس آنجلس یه گارسونی بود به اسم مایک که همیشه مشکل داشت. مشکلش هم این بودش که مشتری‌ها بهش معمولا انعام نمیدادن یا خیلی کم میدادن. یه شب مایک تصمیم میگیره یه تکنیک جدید رو پیاده بکنه. وقتی که صورت حساب رو برای مشتری‌ها برد، یه تیکه شکلات هم کنارش به مشتری‌ها داد و گفت این از طرف رستورانه. مشتری‌ها شکلات رو می‌گرفتن و با لبخند زدن تشکر می‌کردن و می‌رفتن. ولی چیزی که اون شب برای مایک قابل توجه بود این بودش که دید انعامش نسبت به شب‌های گذشته افزایش پیدا کرده. مایک با خودش گفتش که این عجیب نیست ولی ممکنه شانسی باشه و تصمیم گرفت شبش دوباره این کار رو انجام بده و با یه سری تغییرات کوچیک. این بار وقتی صورت حساب به مشتری تحویل داد، یه شکلات بهشون داد و گفت این از طرف رستوران و بعد کمی چند لحظه مکث کرد و با لبخند یه شکلات دیگه داد، گفت این شکلات مخصوص شما. نتیجه اون شب انعامش 23% افزایش پیدا کرد. مشتری این احساس بهشون دست داده بودش که یه لطف ویژه در حقشون شده و می‌خواستن اونو جبران کنن. اما اصل تقابل فقط توی رستوران‌ها و کسب و کارهای کوچیک جواب نمیده. برندهای بزرگ چطور از این تکنیک استفاده میکنن تا ما رو به مشتری‌های همشگیشون تبدیل کنن؟ یا یه نگاهی بندازیم. تا حالا فکر کردید چرا شرکت‌های بزرگ اینقدر راحت چیزهای رایگان میدن؟ نتفلیکس 1 ماه اشتراک رایگان میده. آمازون برای اعضای پرایم ارسال رایگان داره. رستوران‌ها پیش‌غذا یا نوشیدن رایگان میدن. اینها لطفه یا یه نقشه هوشمندانه؟ امروز میخوام یه داستان عجیب از یه شرکت معروف رو برات بگم که با یه حرکت رایگان میلیاردها دلار سود کرد. نتفلیکس 1 ماه به شما اکانتش رایگان میده، ولی وقتی 1 ماه تموم میشه شما میدونین که بدون نتفلیکس زندگی براتون یه مقدار سخت شده چون بهش احتیاج پیدا کردین. و از طرفی هم یه حسی هم بهتون میگه که حالا که 1 ماه ازش رایگان استفاده کردین، خب اکانتش رو بخرین و ادامه بدین. آمازون پرایم هم دقیقا همچین حالت ایجاد کرده. 1 ماه بهتون خدماتش رو رایگان میده، شما بعد از 1 مدت میبینید که دیگه از این خدمات رایگان نمیتونید دل بکنید چون خدمات خیلی جذاب و خوبی داره و شما شروع میکنید که اکانتش رو دیگه خریدن و عضویتش رو گرفتن. اینا همه از اصل تقابل استفاده کردن. اول بهتون لطف میکنن و بعد این لطف تبدیل به یه تعهد میشه. وقتی یه چیزی رو ما به صورت رایگان به دست میاریم و ازش استفاده میکنیم، خیلی سخت‌تر ازش میتونیم دل بکنیم و یه جورایی توش گیر میافتیم.
پس دیدیم که یه تست رایگان چطور میتونه فروش یه محصول رو چند برابر کنه. اما این اصل فقط توی سوپرمارکت‌ها و فروشگاه زنجیره استفاده نمیشه. سوال اینه چطور میتونیم خودمون از این تکنیک استفاده کنیم؟ نه فقط توی فروش، بلکه توی مذاکره، روابط اجتماعی و حتی زندگی روزمره. آیا راهی هست که بدون هزینه زیاد کاری کنیم که دیگران مشتاقانه به ما جواب مثبت بدن؟ یا چند تا مثال واقعی ببینیم که چطور میتونیم اصل تقابل رو توی زندگی و کسب و کار خودمون به کار بگیریم. حالا که فهمیدیم اصل تقابل چطور کار میکنه و برندهای بزرگ چطور ازش استفاده میکنن، یه سوال مهم مطرح میشه: چطور خودمون میتونیم از این تکنیک‌ها توی زندگی و کسب و کارمون استفاده کنیم؟ بیایید چند تا مثال واقعی و کاربردی ببینیم که هم تو فروش، هم مذاکره و حتی تو روابط اجتماعی کمکت میکنه. یه شرکت بزرگ تولید کننده پنیر تصمیم گرفت که یه کمپین تبلیغاتی راه بندازه تا بتونه شاید فروش پنیرهاش رو زیاد کنه. اون به فروشگاه زنجیره‌ای پیشنهاد دادش که توی هر شعبه یه استند کوچیک بذاره و کنارش یه خانم وایسه و اون پنیر رو با چاقوی مخصوص که برش میداد به افراد تعارف کنه. اون روز صدها نفر اومدن که پنیر رایگان تست کردن، ولی اتفاق عجیب و جالبی که افتاد فردای اون روز بود. مشتریایی که روز قبل اومده بودن و تکه‌های پنیر رو تست کرده بودن فردای اون روز برگشتن، ولی این بار نه برای دریافت پنیر مجانی. حتی آقایی بودش که علاقه خاص به پنیر نداشت ولی 2-3 تا بسته بزرگ پنیر رو برداشت و توی سبد خریدش گذاشت. و یه خانمی که اومده بود یه پنیر کوچیک تست کرده بود برای مهمونیش برگشت و چندین مدل پنیر خریداری کرد. بعد از 2 هفته بررسی‌ها نشون دادش که فروش اون پنیر 30% افزایش پیدا کرده. چرا؟ چون مشتری‌ها حس می‌کردن که یه چیز رایگان دریافت کردن و باید جبران کنن. وقتی شما یه چیزی رو به صورت رایگان تست می‌کنید، توی ذهنتون به صورت ناخودآگاه یه چیزی ایجاد میشه، یه حسی ایجاد میشه که شما رو وادار می‌کنه که اون لطف رو بخواید جبران کنید. حالا که یاد گرفتیم چطور میتونیم از اصل تقابل برای افزایش فروش، بهبود مذاکره‌ها و حتی روابط اجتماعی استفاده کنیم، یه سوال مهم پیش میاد. حقیقت اینه که همانطور که ما میتونیم ازش استفاده کنیم، شرکت‌های بزرگ و فروشنده‌های حرفه‌ای هم دارن ازش برای تاثیرگذاری روی تصمیم‌های ما استفاده میکنن. پس چطور میتونیم آگاه باشیم و نذاریم بازی بخوریم؟ بیایید چند نمونه واقعی رو ببینیم که چطور این تکنیک‌ها گاهی ما رو به خرید چیزهایی که لازم نداریم مجبور میکنه. تا اینجا یاد گرفتیم که اصل تقابل چقدر قوی و تاثیرگذاره، اما یه روی دیگه هم داره. چون همونقدر که به نفع ما میتونه باشه، میتونه علیه ما هم استفاده بشه. شرکت‌ها، فروشنده‌ها و حتی بعضی از افراد توی روابط اجتماعی این تکنیک رو به کار میبرن تا بدون اینکه متوجه بشیم ما رو وادار به تصمیم‌هایی کنن که شاید اصلا قصدش رو نداشتیم. اما چطور بفهمیم که کسی داره از اصل تقابل علیه ما استفاده میکنه و چطور ازش در امان باشیم؟ بیایید چند تا مثال واقعی رو بررسی کنیم. تصور کن که یه مغازه دارید. یه نفر وارد مغازه میشه و شما بهش میگی که بفرمایید چیزی لازم دارین. شاید فقط بگه که دارم نگاه میکنم و بره. اما اگر بهش یه لیوان چای یا یه بخشی از محصولتون رو تعارف بکنید، احتمال خرید کردنش چند برابر میشه. یا فرض کنید توی مذاکره هستید. اگر شما اولش به یه لطف کوچیک به طرف مقابل بکنید، مثلا بهش اطلاعات ارزشمندی بدید یا یه تخفیف کوچیکی رو بهش پیشنهاد بدید یا یه امتیاز بهش بدید، اون احساس میکنه که باید این لطف شما رو جبران کنه. یه تکنیک عالی برای بستن قراردادهای تجاریه. اگر فروشنده یه نمونه رایگان یا یه هدیه کوچیک به مشتریات بده، اگر مذاکره می‌کنی یه لطف کوچیکی به طرف مقابلت بکن تا اون طرف راحت‌تر بهت امتیاز بده. اگر توی روابط اجتماعی می‌خوای کسی رو جذب کنی، می‌تونی با یه محبت کوچیک تاثیر بزرگی تو اون رابطه بذاری. یه روز توی نمایشگاه یه آقای وارد غرفه معروف عطری میشه. خانمی که اونجا کار می‌کرد لبخندی زد و نمونه‌ای از اون عطر رو روی کاغذ اسپری کرد و جلوی صورت مرد گرفت. اون مرد از اون بو خیلی خوشش اومد و از اونجا داشت رد می‌شد. قبل از اینکه رد بشه، خانم یه نمونه کوچیکی از اون عطر رو، یعنی شیشه‌های تست اشانتیون عطر رو به آقا داد و گفت این برای شماست. مرد نمونه رایگان رو گرفت، تشکر کرد و راهش رو گرفت که بره. ولی چند قدم جلوتر نرفته بودش که برگشت. اما چند قدم جلوتر چیزی تو ذهنش صدا کرد که این انصاف نیستش که یه نمونه رایگان رو گرفتی و هیچ چیزی نخری و از اونجا بری. چند لحظه بعد خودش رو دید که داره قیمت‌ها رو نگاه می‌کنه و چند دقیقه بعدش با یه شیشه عطری که در دستش بود و $50 براش پول داده بود، از مغازه داشت خارج می‌شد. وقتی از نمایشگاه خارج شد، متوجه این شدش که اون اصلا نیازی به عطر نداشته، ولی اون احساس تعهدی که درش ایجاد شده بود باعث شدش که اون روز مجبور شه یه خرید $50 که اصلا بهش نیاز نداشته باشه انجام بده و بعد از مغازه خارج شه. حالا به نظرتون چطور می‌تونیم در مقابل این تکنیک مقاوم باشیم؟
وقتی کسی بهتون یه سری رایگان میده، اول از خودتون بپرسین آیا به این محصول واقعا نیاز دارین یا فقط احساس تعهد میکنید. هر وقت احساس کردی که بدهکار شدی، یه قدم به عقب برگرد و درست و منطقی فکر کن. اگر چیزی رو بخاطر یه لطف کوچیک قبول کردی، صبر کن، یه نفس عمیق بکش و سعی کن درست تصمیم بگیری. تا حالا شده شما یه چیزی رایگان دریافت کنید و بعد این احساس درتون ایجاد شه که باید شما هم جبران بکنید؟ توی کامنت ها برام بنویسید.